درود. امیدوارم که روزای خوب ما هم از راه برسه. یه روزی یه جایی یه جمله‌ای رو خوندم که خیلی برام جذاب بود. جمله تقریباً اینطوری بود که دقیقاً هوا وقتی به سمت روشن‌تر شدن میره که تو تیره ترین حالت خودش قرار بگیره. پس اگر شرایط سختی داری، بدون به زودی خورشید زندگیت طلوع میکنه. پس کاری که احساس میکنی درسته رو با تمام قدرت انجام بده. سعی میکنم تو این ویدیو یه توضیح مختصری در مورد انواع حکومت دموکراتیک بدم. اینکه حکومت دموکراتیک چیه یا اصلا استارت این نوع حکومت از کجا خورده. اگر شما از این سبک محتوا خوشتون میاد، ادامه این ویدیو رو از دست ندین. اینجا کانال اسبوک و من محدثه معصومی کنجکاوی و علایقم رو دنبال میکنم و تو این کانال با شما به اشتراک میذارم. به طور کلی حکومت نظام یا ابزاریه که توسط اون یک کشور یا یک اجتماعی اداره میشه و سیاست‌هاش اعمال میشه. بین حکومت‌هایی که تا امروز به نحوی در موردشون اطلاعاتی به دست آوردم، به نظرم دموکراتیک بهترین نوع حکومته که به 7 دسته تقسیم میشه. در کل تو حکومت دموکراسی این مردمن که انتخاب میکنن چی قانون باشه. حالا بریم ببینیم دموکراسی اصلا از کجا به وجود اومد. استارتش از کجا خورد؟ تو سده 4 و 5 قبل از میلاد مردم تصمیم میگیرن که به صورت مستقیم تو تصمیمات حکومت نقش داشته باشن. یعنی به صورت دوره‌ای و قرعه کشی تعدادی از افراد عادی جامعه با همفکری و صحبت و استدلال برای کل جامعه تصمیم میگرفتن. و این باعث شد که اون جامعه از لحاظ اقتصاد، هنر، تجارت پیشرفت کنه و به جای خوبی برسه. همونطور که گفتم حکومت دموکراتیک 7 دسته است. اولیش دموکراسی. دموکراسی ناظر به تصمیمات جمعیه که روی جامعه اثر میذاره و 2 اصل اساسی داره. اول نظارت همگانی، یعنی اینکه تمام افراد جامعه حق اظهار نظر دارن. و دوم برابری، تمام افراد جامعه برابرن و حق برابری در تعیین سرنوشت دارن. یعنی فرقی نمیکنه طرف مدیر یه شرکت باشه یا یه کارگر معمولی. هر کدوم از این افراد یک نظر میتونن بدن و نظرشون به یک اندازه ارزش داره. و هر چقدر یه جامعه این 2 اصل رو بیشتر رعایت کنه، اون جامعه دموکراتیک تره. دومین حکومت دمارشی. حکومت قرعه‌ای یا دمارشی حکومتیه که دولتش رو آدمایی تشکیل میدن که به طور تصادفی از بین شهروندای زوبده و شایسته انتخاب میشن که گاهی بهشون هیئت منصفه شهروندان میگن. چرا بهشون میگن هیئت منصفه شهروندان؟ چون همونطور که هیئت منصفه در موارد جنایی تصمیم میگیره، این افراد هم تو سیاست‌های عمومی تصمیم میگیرن. 3. دموکراسی مستقیم. دموکراسی مستقیم یا مردم سالاری نظامیه که مردم به طور مستقیم تو تصمیمات حکومت مشارکت میکنن. مثلا این مردمن که رأی میدن و انتخاب میکنن که فلان قانون تو کشور اجرا بشه یا فلان قانون دیگه تو کشور یا اجتماع وجود نداشته باشه. 4. دموکراسی لیبرال. دموکراسی لیبرال که به اون دموکراسی آزاد یا قانون اساسی و بعضی مواقع دموکراسی غربی هم میگن، نوعی نظام و دولتیه که تحت اصول لیبرالیسم عمل میکنن. لیبرالیسم یا لیبرال گرایی به معنی آزادی خواهی با قوانین خاصه
و به ایده ها و نظریه های مرتبط دولت میگن که آزادی فردی رو مهمترین هدف سیاسی میدونن و به طور کلی به حقوق افراد و برابری فرصت تاکید داره. 5. دموکراسی نماینده‌ای. دموکراسی نماینده‌ای یه نوع دموکراسیه که مردم یک کشور نماینده‌های خودشون رو انتخاب میکنن تا اونا سیاست‌های عمومی و قوانین رو ایجاد و اجرا کنن و مردم دیگه تو این امور مشارکت مستقیم ندارن. 6. دموکراسی تمامیت‌خواه. دموکراسی تمامیت‌خواه نوعی از دموکراسیه که نمایندگان توسط مردم انتخاب میشن ولی تو قدرت میمونن و این رأی به معنی قدرت دادن به طور کامل به نماینده هاست و مردم تو اداره حکومت یا کلاً مشارکتی ندارن یا به طور خیلی محدود و کم تو اداره حکومت مشارکت میکنن. 7. دموکراسی سوسیال. دموکراسی سوسیال یا مردم سالاری جامعه خواه به اصلاح نظام سرمایه‌داری با در نظر گرفتن عدالت اجتماعی میگن که البته یه نوع حکومت هم هست به نام سوسیالیسم دموکراتیک که چپتر از سوسیال دموکراسیه. خب گفتم که سوسیالیسم دموکراتیک چپتر از سوسیال دموکراسیه. این جریان چپ و راست و خیلی ها نمیدونن چیه. بزنین یه توضیح کوچیکی در مورد این جریان چپ، راست، میانه یا چپگرا و راستگرا بدم. اصطلاح چپ و راست و میانه ابتدا در انقلاب کبیر فرانسه معمول شد. به این صورت که نماینده های محافظه‌کار پادشاهی در سمت راست رئیس و نمایندگان جمهوری خواه در سمت چپ رئیس می نشستن و یه عده‌ای هم که به اونا میانه رو می گفتن وسط این دو گروه می نشستن و این اصطلاح چپگرا و راستگرا و میانه رو به خاطر جایگاه نشستن این آدما بهشون تعلق گرفت. امیدوارم که از این محتوا لذت کافی رو برده باشین و تونسته باشم حق مطلب رو ادا کنم و همچنین امیدوارم که هرچه زودتر روزای خوبمون رو بسازیم و ببینیمشون. ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب و کامنت از من حمایت کنین. شما رو تا درود دیگر به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.